امسال برای دیگران خیلی خوب بود. به دلیل شیوع ویروس کرونا برای همه بسیار بد بود. اما مانند چنین شرایطی داشتن چنین موفقیت بزرگی، خدا را شکر اول این درام بود. تنها پاستون هو و سپس. پس از آن من به عملکرد افتخار کردم. از جانب. با این حال، من نمیتوانم خدا را به اندازه کافی برای این تشکر کنم. در کنارم میخواهم از همه افرادی که آنجا بودند تشکر کنم. که از ابتدا با من کار میکرد، چه کارگردان و چه نویسنده. یا بازیگران. و مردمی که هنوز مرا دوست دارند و هنوز هم مرا تا امروز تحمل میکنند. همه آن مردم و همه آن طرفدارانی که شما میشناسید. و تا به امروز مانند عادل هستند. آنها مدام شما را تشویق میکنند که بله من میتونم اون را انجام دهم و من میتوانم افراد بیشتری را سرگرم کنم. از شما بسیار سپاسگزارم. با تشکر از دولت که آنها که این احترام را به من میدهند. میخواهم از همه تشکر کنم و سپس